ضروریت از نقلیه شخصی استفاده ننماید. با نظرداشت وضع حساسی با وجود آمده از تاثیر بیماری سیرویاتی کرونا با دستور رهبری ریاست وزارت کارهای داخلی در ولایت سوخت کاربری میلیسیا در سمت پیشگیری از این بیماری زود پنهان شونده پرزور کرده شد. در 18 شهر و ناحیه‌های ولایت کارمندان میلیسیا با استفاده از نقلیات‌های خدمتی به کوچه‌ها برآمده احتیاطکاری و رعایت توصیه طبیبان را به مردم دستور می‌دهند. همین گونه چاره‌بینی‌های ترغیباتی در شهر استرافشان تحت شعار خود را از کرونا حمایه نما با تشبث ناظران بازرسی دولتی اتومبیلی همه‌روزه راه‌اندازی می‌گردد. مسئولین بازرسی دولتی اتومبیلی شعبه وزارت کارهای داخلی در شهر مذکور در برابر تنظیم، نظارت و رعایت قاعده‌های بی‌خطری حرکت در راه جهت اشتراک در معرکه‌های ضد ویروسی دوام شبانه روز در دو مرحله وقتی صبح و بعد نصف روزی بردن کارهای فهماندهی را مقصد گذاشتند. مثلا کسالدا سخت احتیاط کنید. کسالدا پیچکی مثلا شما شهروندان خیلی بسیارتر سر کار دارید. پیچکی آنتیسپتیک نقاب پاستیانی باشد. رعایت گیگین شخصی، به ضرورت به کوچه نبرآمدن، استفاده از نقاب طبی و دیگر توصیه‌های خودمحافظتی و تدبیرهای بهداشتی به سمع اهالی رسانیده می‌شود. اقدام مذکور جهت بلند برداشتن سطح آگاهی اهالی درباره پاندمیای کووید 19 عملی کرده می‌شود که هدف آن حفظ سلامتی شهروندان است.